سلام دوستان عزیز، خدا کنه که جور و صحت و سر حال باشید. به امید از اینکه شب و روزتان خوش بگذرد. دوستان عزیز، ویدیوهای ما را لایک و مشترک شوید. امروز میخوایم در مورد آناناس و خواص آن برای شما معلومات ارائه بدارم. خدا کنه مورد توجهتان قرار بگیرد. آناناس طبیعی اوی فایبر است، بنابراین مصرف آن باعث پر شدن معده و ایجاد سیری می شود. با خوردن آناناس علاوه بر کنترل وزن و بهبود عملکرد میزان قند خون نیز به صورت طبیعی کنترل می شود. بنابراین قند خون به ویژه در افرادی که رژیم غذایی دارند بروز نخواهد کرد. آناناس حاوی انزایم های مخصوص است که با شکستن ساختمان پروتئین غذاها به هضم آن کمک می کند. خوردن روزانه نصف یک آناناس طبیعی مانع بروز بسیاری از بیماری ها می شود، مثل فشار خون بالا، گرفتگی سرخکان، روماتیسم و سرطان. خوردن آناناس پوست را لطیف و شاداب می کند. آناناس هم برای درون بدن و هم برای ظاهر بدن در حکم راز جوانی و زیبایی است. آناناس منابع خوب مگنیزیم و مقادیر قابل توجه ویتامین C و ویتامین B1 است. آناناس به دلیل داشتن مقدار زیاد ویتامین C ممکن است باعث سوزش نوک زبان شود که نگران کننده نیست. آناناس ادرارآور و تصفیه کننده است و شهرت زیاد در دفع ضایعات بدن دارد. این میوه خوشمزه به پاکسازی کلیه ها و دفع سنگ کلیه کمک زیاد می کند. آناناس و دیابت. هرچی میزان فیبر دریافتی افزایش یابد و همان نسبت میزان نوسان قند خون حتی در افراد مبتلا به دیابت نوع 1 نیز کمتر است. این مسئله در افراد دیابت نوع 2 نیز دیده می شود. هر دانه آناناس متوسط حاوی 13 گرم فیبر است. میزان فیبر مورد نیاز روزانه برای هر مرد معتدل 21 تا 25 گرم و برای زنان 30 تا 38 گرم است. خواص دارویی آناناس. یک از خواص مهم آناناس کمک به ساخت استخوان‌های سالم و استحکام استخوان‌ها است. آناناس برای سرماخوردگی مفید است. خوردن آناناس باعث تقویت بینایی چشم می شود. برای کسب انرژی بیشتر روزانه خود آب آناناس تهیه کنید و صبح زود میل کنید تا روز با نشاط آغاز کنید. میزان بالای ترکیبات مفید موجود در این میوه به بدن کمک می کند تا سرحال و سرزنده باشید. این میوه سیستم ایمنی بدنتان را تقویت می کند و مصرف منظم آن بیماری های متعدد را از شما دور می سازد. حساسیت به خوردن آناناس. اولین نشانه داشتن حساسیت نسبت به آناناس سرخی پوست است. پوست بدن شما کم علامه سرخی را به خود می گیرد و بعض اوقات خارش هم می کند. با بارآمدن اسهال و استفراغ نیز می باشد و در نتیجه هر دو از علائم آلرژی نسبت به آناناس به حساب می آیند. دوستان عزیزی بود معلومات کوتاهی که در مورد آناناس و خواص برای شما ارائه نمودیم. خدا کنه مورد توجهتان قرار بگیرد. تا ویدیوی بعدی تک تک شما را به خداوند یکتا لایزال می سپارم. شب و روزتان خوش. خدا حافظ.